عباس جون یه دقیقه دندون رو جیگر بذار، هول نشو. بهش توپیدم و گفتم اسکل، یعنی خفه شو، دشمن حساب میزننمون. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با یه سورپرایز ویژه اومدم پیشتون، یه روایتی که مطمئنم تا الان نشیدید و جایی عنوان نشده. اما قبل از اینکه بخوام وارد این روایت اکشن و پر از تعلیق بشم، اجازه بدین دو تا نکته خیلی کوتاه بهتون بگم. اولا که من برای تهیه این ویدیوهای دست اول فوق‌العاده واقعا زحمت زیادی میکشم تا در اختیار شما میهم پرستای عزیزمون قرار بدم. پس تا اونجایی که میتونید این ویدیو رو لایک کنید، اشتراک گذاری بکنید تا بقیه مردم هم بتونن قهرمانهای وطنشون رو بشناسن. نکته بعدی این که حتما توی لایوهای زاغ مدیا شرکت بکنید، چون من خیلی از نکته هایی که نمیتونم توی ویدیوها بیان بکنم اونجا میتونید از من بپرسید و من به سادگی بهتون جواب میدم. اما بیشتر از این پرحرفی نکنم و وارد این روایت هیجان انگیز بشم. روایتی که هر لحظهش سخت‌تر و هر لحظهش اکشن‌تر و پر از لحظه های مخاطره آمیز میشه. پس اگر ناراحتی قلبی دارید و آدرنالین زیاد براتون خوب نیست، این روایت رو نگاه نکنید. در غیر این صورت یه نفس عمیق بکشید و با من وارد این روایت جذاب بشید. نبرد و عملیاتی که داخل خاک دشمن برای گرفتن یک اسیر عراقی انجام شد. طبق معمول همیشه ما این روایت هیجان انگیز رو از زبان همین قهرمان وطنمون براتون بیان میکنیم تا بتونید لحظه به لحظه، صحنه به صحنه هر اتفاقی که برای ایشون افتاده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. ایشون روایتشون رو اینجور شروع میکنن. سال 1365 بود. من توی پایگاه چنار بودم، توی سردشت. پایگاهمون روی ارتفاعات چنار بود، یه چیزی حدود 4-5 کیلومتری خط مرزی چسبیده بود به روستای بیتوش. بعد بیتوش هم ارتفاعات گرماب بود و که لب به لب مرز ایران و عراق میشد. اون موقع ها بچه های لشکر 21 اونجا بودن. اما یه روزی از همون روزایی که ما اونجا بودیم یه خبر خیلی تلخ اومد. منافقا ریخته بودن توی پایگاه گرماب و کلی از بچه های ما رو شهید کرده بودن. بعدش هم پایگاه رو خالی کرده بودن و در رفته بودن. اینجا بود که به ما یک مأموریت بسیار مهم و حساس ابلاغ شد. فرماندهی گفتش که باید یه درس درست حسابی به اینا بدیم که دیگه جرئت نکنن طرف پایگاه های ما پیداشون بشه. عباس غلامی که فرمانده تیم ما بود اومد پیشم و گفت حسین پاشو میخوایم بریم عراق، توی تپه منافقین باید بریم اونجا اسیر زنده بگیریم برداریم بیاریم. علت اینکه میخواستیم از عراقی‌ها اسیر بگیریم این بود که منافقین با پشتیبانی و چراغ سبز اونا دست به این جنایت ها میزدن و این کارا رو انجام میدادن. خلاصه من و عباس و حجت شکری و فرخنده کلام برای این کار انتخاب شدیم. رفتن به تپه های منافقین کار حضرت فیل بود. واقعا یه ارتفاع بلند توی دل خاک عراق که از مرز تا اونجا تقریبا 7 کیلومتر راه بود. قبل از عملیات 2-3 باری برای شناسایی رفتیم. با خودم گفتم عباس فرمانده تیمه، خیلی هم دل و جگر داره، بذار ببینیم واقعا طرح و نقشش چیه. بعد اینکه طرحشو گفت بهش گفتم عباس جون منم یه طرحی دارم، دم صبح که اینا دارن کمینا رو جمع میکنن همون موقع بریم بالا سرشون. عباس گفت خب اون موقع که هوا روشنه که. گفتم میدونم ریسکه ولی میارزه. صبح توی گرگومیش که خستن و حواسشون پرته میریم بالا سرشون. عباس یکم فکر کرد و ولی آخرش قبول کرد.
کار رو سپرد دست من. عراقی‌ها شب تا صبح کمین میذاشتن و شبا خیلی سر حال بودن و تا صبح حواس جمع، ولی دم صبح که میشد دیگه نا نداشتن. برای این میگم که جاشون لو نره سری جمع و جور میکردن و میرفتن. اون موقع هم که مشغول جمع و جور کردن بودن بهترین وقت واسه ما بود. نقشه عملیات رو که چیدم نصف شبی آماده حرکت شدیم. اول رفتیم لباسای کردی پوشیدیم، بعدش تجهیزات لازم رو برداشتیم و از پایگاه چنار راه افتادیم. اون 4-5 کیلومتر از چنار تا گرماب رو مثل همیشه با آمبولانس رفتیم. یه توقف کوتاه کردیم و ساعت 5 صبح که دیدیم اوضاع تقریبا مناسبه پیاده راه افتادیم. هوا گرگومیش بود. بعد از 1 ساعت با 1000 احتیاط و دقت ارتفاعات مرزی رو رد کردیم. وارد خاک عراق شدیم. از اون لحظه به بعد دیگه منتظر هر بلایی بودیم. خطر میدون مین، کمین دشمن، اسیر شدن، کشته شدن، ولی دیگه راه برگشتی نبود و ما هم عادت داشتیم به این موارد. همینجوری که داشتیم میرفتیم عباس ازم پرسید یعنی میگی باید وایسیم تا هوا کامل روشن بشه؟ گفتم آره، باید یه جوری کار رو تموم کنیم تا قبل از غروب برگشته باشیم. با احتیاط میرفتیم جلو. همین جوری که از شیارا رد میشدیم 6 دنگ حواسمون به اطراف بود. هر قدمی که برمی داشتیم اول دور و برمون رو یه دید میزدیم. از پشت بوته میپریدیم پشت بوته دیگه، عین یه سایه حرکت میکردیم. دیگه از مرز خیلی فاصله گرفته بودیم. به جایی رسیده بودیم که جاده های آسفالت و تر و تمیز عراقی‌ها قشنگ داشت دیده میشد. تای این جاده میخورد به پشت تپه سقلو. این تپه خودش 3 تا ارتفاع داشت پشت سر هم که دقیقاً میافتاد پشت تپه منافقین. بالاخره رسیدیم پشت ارتفاعات سقلو که منافقین روش بودن. تقریباً 7 کیلومتر از مرز دور شده بودیم. خدا رو شکر توی راه اتفاقی نیفتاد، ولی باید یه جای مطمئن پیدا میکردیم تا یه جانپناه درست حسابی رو برای خودمون درست کنیم و راحت مخفی بشیم. رسیدیم پشت ارتفاعات سقلو که منافقین روش بودن. تقریبا 7 کیلومتر از مرز دور شده بودیم. خدا رو شکر توی راه اتفاقی نیفتاد، ولی باید یه جای مطمئن پیدا می‌کردیم تا یه جانپناه درست حسابی برای خودمون درست کنیم و مخفی بشیم. کنار ارتفاع وایساده بودیم که یهو من چشمم افتاد به یه رود آبی که کنار یه چشمه بود. چند تا کلاه حصیری هم کنارش افتاده بود. رفتم سریع یه دونه از اون کلاه‌ها رو برداشتم. بچه‌ها بهم گفتن که آخه این به چه دردتون میخوره؟ برای چی برداشتی؟ گفتم بالاخره یه جایی به درد میخوره. 100 متر جلوتر که رفتیم یه جای دنج و درست حسابی رو پیدا کردم. به عباس گفتم اینجا برای استراحت خیلی خوبه. منطقه رو هم چک میکنیم کی میره کی میاد، چه ماشینی رد میشه و چند نفرن. ساعت حدود 7-8 صبح شده بود. نشسته بودیم توی شیار زیر درختا کنار همون چشمه‌ای که از ارتفاعات عراق می اومد و به کل منطقه دید داشتیم. بعد از اینکه مستقر شدیم یکم رفتم جلوتر تا قشنگ پایگاه عراقی‌ها رو زیر نظر بگیرم. چشمامون مثل عقاب چرخ میزد و روی پایگاه عراقی‌ها که روی تپه منافقین بود دید داشتیم. میدونید چقدر فاصله داشتیم؟ فقط 50 متر با پایگاه عراقی‌ها فاصله داشتیم. اسم اون پایگاه هم قوت الخاص بود یا همون نیروی مخصوص عراق، یعنی اون تیپ کماندوهاشون. تمام تمرکزمون رو گذاشته بودیم روی پایگاه. یکی میرفت یکی میومد. اونقدر نزدیک بودیم که صدای بگو بخند و آواز خوندنشون رو هم میشنیدیم. با احتیاط کامل منتظر وقت مناسب برای شروع عملیات بودیم. ساعت تقریبا شده بود 12 ظهر که یهو دیدم یکی از عراقی‌ها اومد بیرون. بی وجدان شروع کرد توی 100 متری ما علف خشکایی که اون جلو بودن رو آتیش زدن.
همینجوری آتیش داشت گر میگرفت و صاف میومد سمت ما. عباس گفت ای بابا حسین حالا چه خاکی تو سرمون بریزی؟ یهو یه فکری به ذهنم رسید. چشمم افتاد به همون کلاه حصیریه که اونجا برداشته بودم. به بچه‌ها گفتم نگران نباشید، همون کلاهی که میگفتید به چه دردی میخوره الان به درد خورد. از چشمه با همین کلاه آب برمی‌داریم میریزیم دورمون که اینجا خیس بشه کامل. آتیش که به ما برسه دیگه به سمت ما نمیاد و همینجا خاموش میشه. بعدش با خنده گفتم که اگر آتیش بهمون برسه همتون باید عین خرگوش بپرید بالا پایین. بچه‌هام تو این موقعیت گفتن که بابا تو رو خدا تو این موقعیت از این شوخی‌ها با ما نکن. خلاصه آتیش تا نزدیکی‌های ما اومد ولی خب خدا رو شکر بهمون نرسید. ما هم برگشتیم تو همون شیاری که پناه گرفته بودیم. لامصب زمانم که نمیگذشت. ما هم پشت بوتا تو دل شیار نزدیک هم نشسته بودیم. از اون جایی هم که من ذاتاً آدم شیطون و بیقراری هستم همش داشتم دور و بر نگاه میکردم و سرک میکشیدم. بچه‌ها هم که از وول خوردنهای من کاملا کلافه شده بودن هی بهم میگفتن جون مادرت تکون نخور، بگی بشین یه جا، اینقدر ما رو هرس نده. چند ساعتی گذشت و زمانم تقریبا لاک باشنی میرفت جلو. ساعت شده بود حدود 2 بعد از ظهر. یهو دیدم یه نفر از همون نیرو مخصوصا با 2 تا قاطر داره از تپه همینجوری میاد پایین. روی 2 تا قاطر 4 تا دبه 20 لیتری رو بسته بود و داشت میرفت سمت همون چشمه ای که با ما 100 متر فاصله داشت. عباس تا دیدتش گفتش که این خیلی خوبه، این خیلی سوژه عالیه، سری بریم بگیریمش. گفتم که عباس جون یه دقیقه دندون رو جیگر بذار، هول نشو. عباس دیگه بیقرار شده بود. حسین به خدا از دستمون میره ها. گفتم باشه بابا بگیر، الان بشین، الان چجوری بگیریمش، چجوری ببریمش، اصلا کجا قایمش کنیم، عجله نکن دیگه. عباس خدایی خیلی شجاع و نترس بود ولی همش بیقراری میکرد که زودتر کارو بکنیم و برگردیم. رو کردم به بچه‌ها و گفتم شما کارتون نباشه، خودم براتون میچینم چجوری بگیریمش. یارو رسید به چشمه و وایساد. به عباس گفتم که ببین صبر کن، تا این بخواد همه این دبه ها رو پر کنه کلی طول میکشه، فقط زیر نظرش باید داشته باشیم، بذار کاراشو تا آخر انجام بده، هوا هم یه کمی رو به تاریکی بزنه. ما که الان نمیتونیم تو این دشت صاف با یه اسیر راه بیافتیم برگردیم بریم پایگاه عراقی‌ها بالا سرمونه، 3-4 تا پایگاه هم سر راهمونه. چیکار کنیم؟ یه داد بزنه لو میریم، مجبور میشیم بزنیمش. تیرم که در بکنیم دیگه واویلاش صداش همه جا میپیچه و دیگه راه برگشتی برامون نمیمونه. قرار نیست که 4 نفر بشن فدای یه نفر. لامصب لحظه ها سنگین شده بود و نفس کشیدن سخت. یه بار عباس، 2 بارم خودم خیلی یواشکی با بدبختی رفتیم جلوتر تا اوضاع اون عراقیه رو چک بکنیم. مثل سایه حرکت میکردیم که کسی ما رو نبینه. باید تحمل میکردیم که طعمه از دستمون نپره. اون عراقی هم که اصلا انگار نه انگار راحت مشغول کارهای خودش بود. حموم میکرد، لباس میشست، واسه خودش زیر لب آواز میخوند. زمان گذشت و ساعت رسید به 4 عصر. توی این وضعیت مغزمون فقط روی یه چیز قفل بود: عملیات باید موفق بشه. برای آخرین بار اوضاع رو چک کردم و به عباس گفتم وقتشه، داره دبه ها رو پر میکنه. هوا هنوز روشن بود ولی دیگه بیشتر از این نمیشد صبر کرد. ریسک بود ولی باید کار رو تموم میکردیم. به عباس گفتم بچه ها رو جمع کن بریم، من جلوتر از همه میرم، تو هم از سمت چپ بیا. فرخنده کلامم پشت سرم، حجتم آخر صف. راه افتادیم. من افتادم دقیقاً توی جاده مانرو حرکت کردم. همین که بهش نزدیک شدیم به بچه‌ها اشاره کردم و آروم گفتم نه یه ذره دیگه صبر بکنیم، بذار همه دبه‌ها رو پر کنه و خیالش راحت بشه. یکم مکث کردیم و بعد خیلی آروم با احتیاط رفتیم سراغش. قاطرها داشتن واسه خودشون میچریدن. اون عراقیه هم دلا شده بود و همه حواسش به پر کردن دبه ها بود. اصلا بوی از ماجرا نبرده بود. وقتی که رسیدم بالا سرش با نوک تفنگ زدم به گردنش و با فشار اسلحه خوابوندمش رو زمین. از پهلو پخش زمین شد. بچه‌ها هم عین برق از همه طرف ریختن سرش، محاصرش کردن. بدبخت از ترس مثل بید میلرزید و هی به عربی میگفت بالعباس، یعنی ما رو به حضرت عباس قسم میداد. من عربی بلد بودم و بهش توپیدم و گفتم اسکت، یعنی خفه شو. ولی اون لحظه هنوز داشت نفس میزد و قسم میداد. موهاش فرفری بود.
قد بلند و لاغر، ولی معلوم بود بدن ورزیده‌ای داره. از ترس زبونش بند اومده بود. به بچه‌ها گفتم حواستون باشه صداش در نیاد، هیچ کس هم حق شلیک نداره. بلندش کردیم، بهش گفتم یالا یالا. به زور پوتیناشو پاش کرد. لباس نظامی تنش بود و یه فانوسخه آمریکایی مشتی هم دور کمرش بسته بود. دور و برمون چند تا پایگاه دیگه هم بود و نباید یه لحظه هم ازشون غافل می شدیم. باید همزمان حواسمون به اسیره و پایگاه های اطراف و راه برگشت و 100 تا چیز دیگه می بود. لحظه ها انگار داشت کش می اومد و سخت می گذشت. حجت هیکلدار و قوی بود. بهش گفتم که تو بشو مسئول این. راه افتادیم. حجت هم با دستاش گرفته بودتشو، تقریبا داشت کشون رو زمین می آوردتش. اصلا براش مهم نبود. منطقه پر شده بود از بوته‌های تیغدار تمشک و رد شدن از لای اونا واقعا کار خیلی سختی بود. یه لحظه هم از دوروبر و ارتفاعات غافل نمیتونستیم بشیم. مدام کلمون عین جغد داشت میچرخید تا مطمئن بشیم کسی ما رو ندیده. یکم که میرفتیم جلو میشستیم تا دوباره اوضاع رو چک بکنیم. اسیر بد جوری ترسیده بود و پاهاش داشت میلرزید و اصلا جون نداشت. نمیتونست تون را بیاد. از ترس لال شده بود و حرف نمیزد. خورشیدم داشت یواش یواش میرفت پشت کوه. یکم از جیره جنگی خودمون دادم به این عراقیه بخوره، بلکه یه ذره جون بگیره. دیدم داره یه تیکشو میندازه یواشکی یه گوشه. رو کردم به بچه‌ها گفتم این مارمولک رو نگاه کن، داره واسه خودش رد پا میذاره، مثلا بیا پیداش کنم. همینطوری رفتیم جلو تا رسیدیم به یه دشت صاف که تهش خط مرزی بود. رو کردم به بچه‌ها و گفتم دیگه وقتشه که مسیر رو کوتاه کنیم، وقتشه که بدویم. اگر اینا بفهمن که این یارو غیبش زده میان و مرز رو میبندن. بچه‌ها گفتن اینجا تو تیررس دشمنیم، صاف میزننمون. گفتن خب دیگه چاره ای نیست. قبل از استارت یکم نفس شاخ کردیم. همه ردیف شدیم. بچه‌ها گفتن که ما آماده ایم. با سرعت شروع کردیم به دویدن. حجت دست عراقیه رو گرفته بود و میدوید. منم پشت سر اسیره بودم و هولش میدادم جلو. خدا رو شکر تو دوره‌های آموزشی ما اینقدر تمرین‌های سنگین و سخت داشتیم که واقعا بدنمون برای این حجم از دویدن آماده بود. هرچی به مرز نزدیکتر میشدیم دلمون قرص‌تر میشد و استرس و نگرانیمون کمتر میشد. اونقدر دویدیم تا رسیدیم به ارتفاعات گرما و بالاخره رسیدیم. بعد از 1 ساعت دویدن نفسگیر از مرز رد شدیم و پامون رو گذاشتیم توی خاک خودمون. خیلی خوشحال بودیم که مأموریت رو با موفقیت تموم کردیم. ولی اون همه دویدن واقعا ما رو کرده بود جنازه. بعدش هم یه خسته نباشید به هم دیگه گفتیم و دستمریزات گفتیم. عباس هم سریع اومد منو یه ماچ کرد و گفت حسین جون دمت گرم. ولی دیگه واقعا جونی برامون نمونده بود که از ارتفاعات گرما بریم بالا. همون زیر ارتفاعات ولو شدیم تا یکم جون بگیریم. 1-2 ساعت بعد راه افتادیم به سمت بالا. هوا هم داشت کم کم تاریک میشد. وقتی بچهای پایگاه گرما ما رو دیدن شاخ در آوردن که چجوری با این تعداد کم تونستیم بریم توی عمق خاک عراق و یه اسیر عراقی رو با خودمون بیاریم. آخه نفوذ تو خاک عراق برامون طبیعی بود چون کارمون همین بود. اما اینکه اسیر زنده رو صحیح و سالم بگیریم و ورداریم بیاریم خداییش کار مهمی بود. اسیر رو تحویل رکن 2 دادیم. اونا هم بعد از اینکه حسابی ازش اطلاعات کشیدن دادنش دست بچهای سپاه تا اونا هم اگر اطلاعاتی لازم دارن ازش در بیارن. وقتی بچهای سپاه ازش پرسیدن کجا اسیر شده و اونا هم جواب داده بود بهشون، از جواب اسیر دهنشون باز مونده بود. بعد اومده بودن به فرمانده‌های ما گفته بودن که جدی بچهای نیرو مخصوص شما میرن تا اونجا و برمیگردن، بعد اسیرم میگیرن میارن. خلاصه خبر کار ما بین نیروهای جای دیگه پیچید و همه تشویق و تحسین میکردن که چجوری توی روز روشن زدیم توی خاک عراق و برگشتیم، اونم با دست پر. اما حالا موقعشه که این قهرمان وطن، این دلاور، این کماندوی نترس و میهن پرست رو به شما معرفی بکنم. سروان حسین دینی، مرد میدان سخت. ایشون سال 1352 وارد ارتش شدن. از همون اول تیپ 55 رو انتخاب کردن، جایی که واقعاً
فقط آدمای سرسخت دووم می آوردن. دوره‌های نوحه، تکاور، چتبازی و قواسی رو یکی یکی پشت سر میذاره و تبدیل میشه به یک کماندوی واقعی، اونم با سخت‌ترین شرایط، جایی که خیلی‌ها کم می آوردن. اما ایشون ایستاد و تا آخر همه آموزش‌ها رو دید و برای این آب و خاک مبارزه کرد. وقتی که جنگ شعله‌ور شد، حسین دینی توی خط مقدم غرب و جنوب کشور سالها جنگید، نه عقب نشست و نه کوتاه اومد. 30 سال تموم شب و روزش رو توی خاکریزا و عملیات‌های نفوذ و ایذایی گذاشت. هر لحظهش پر از خطر بود، پر از غیرت بود، پر از مردونگی و شجاعت بود. ولی این قهرمان میهن سال 1382 بازنشسته میشه. یه مرد شجاع با دل بزرگ و روحیه‌ای که هیچ وقت نشکست. امیدوارم از ویدیویی که امروز براتون تهیه کردم لذت برده باشید. واقعا سعی کردیم یه روایت فوق‌العاده رو براتون تهیه بکنیم و این رو هم بگم که جناب سروان دینی واقعا خاطرات بی‌نظیری دارن. ایشون واقعا یه ابرمرده و خیلی خاطرات جذاب و قشنگی رو دارن. اگر میخواید بیشتر از این قهرمان میهن براتون ویدیو بسازم، حتما برای من توی کامنت ها بنویسید که آیا دوست دارید روایت های بیشتری رو از ایشون بشنوید یا نه. و همینجا هم میخواستم از استاد عزیزم سرکار خانم زاکری یه تشکر ویژه بکنم که ایشون به من خیلی کمک کردن توی این مسیر و تونستن اطلاعات خیلی خوبی رو به من انتقال بدن تا بتونم ویدیوهای درخور و دست اولی رو برای شما تهیه بکنم. اینجا زاغ مدیاست و من هم خاک پای شما و خاک پای تمام قهرمانهای میهن جلال هستم.